رادارهای سپهر و قدیر دو سامانه پیشرفته و استراتژیک ایران در حوزه پدافند هوایی هستند که توانستند با استفاده از فناوری‌های پیشرفته به یکی از مهمترین ابزارهای دفاعی کشور در برابر تهدیدات هوایی تبدیل شوند. این رادارها که توسط متخصصان داخلی طراحی و توسعه یافتند، قابلیت شناسایی اهداف در فواصل بسیار دور را دارند و نقش مهمی در تأمین امنیت آسمان ایران ایفا می‌کنند. رادار سپهر یک سامانه برد بلند و فراافق‌نگر است که می‌تواند اهداف را تا فاصله بیش از 2500 کیلومتر شناسایی کند. این رادار با استفاده از امواج کوتاه و انعکاس آنها از لایه یونوسفر قادر است اهدافی را که فراتر از افق دید مستقیم قرار دارند رهگیری کند. این ویژگی سپهر را به یک ابزار کلیدی در پایش فعالیت‌های هوایی فراتر از مرزهای ایران تبدیل کرده است. یکی از ویژگی‌های مهم سپهر توانایی آن در شناسایی جنگنده‌های رادارگریز است. بسیاری از جنگنده‌های مدرن امروزی مانند F-22 و F-35 بر اساس فناوری پنهانکاری طراحی شده‌اند، اما سپهر به دلیل بهره‌گیری از امواج HF می‌تواند بازتاب‌های ضعیف این هواگردها را دریافت کرده و آنها را شناسایی کند. این قابلیت باعث شده است که ایران بتواند حتی هواپیماهای فوق پیشرفته دشمن را در فاصله دورتر از مرزهای خود ردیابی کند و پیش از ورود آن به حریم هوایی کشور برای مقابله با آنها برنامه ریزی نماید. سپهر همچنین در زمینه شناسایی و رهگیری موشک‌های کروز و بالستیک نیز عملکرد قابل توجهی دارد. موشک‌های کروز معمولاً در ارتفاع پایین پرواز می‌کنند تا از دید رادارهای سنتی پنهان بمانند، اما فناوری OTH به سپهر اجازه می‌دهد که این تهدیدات را از مسافت‌های دور تشخیص دهد. این قابلیت به ایران امکان می‌دهد تا در برابر حملات موشکی احتمالی واکنش سریعتری نشان دهد و از سامانه‌های پدافندی خود برای مقابله با این تهدیدات استفاده کند. علاوه بر این، رادار سپهر می‌تواند در حوزه جنگ الکترونیک نیز مورد استفاده قرار گیرد. این رادار با بهره‌گیری از فرکانس‌های متنوع توانایی تجزیه و تحلیل سیگنال‌های الکترومغناطیسی دشمن را دارد و می‌تواند اختلالاتی را که علیه سیستم‌های راداری ایران اعمال می‌شود شناسایی کند. این ویژگی باعث شده است که سپهر نه تنها یک رادار کشف و رهگیری، بلکه یک ابزار مؤثر در مقابله با جنگ الکترونیک نیز باشد. رادار قدیر یکی دیگر از رادارهای برد بلند ایران است که توسط نیروی هوافضای سپاه پاسداران توسعه یافته و در سالهای اخیر به بهره برداری رسیده است. این رادار با استفاده از فناوری آرایه فازی توانایی کشف و رهگیری اهداف در فواصل بیش از 1100 کیلومتر و در ارتفاع 100 کیلومتری را دارد. این ویژگی قدیر را به یک سامانه ایدئال برای پایش اهداف استراتژیک مانند هواپیماهای شناسایی، موشک‌های بالستیک و حتی ماهواره‌های جاسوسی تبدیل کرده است. قدیر از جمله رادارهایی است که برای مقابله با تهدیدات مدرن هوایی طراحی شده است. این سامانه می‌تواند به صورت همزمان صدها هدف را رهگیری کرده و اطلاعات دقیق آنها را در اختیار سامانه‌های پدافندی قرار دهد. این توانایی به قدیر اجازه می‌دهد که در شرایط جنگی به عنوان یک چشم پیشرفته برای شبکه پدافندی ایران عمل کند و به فرماندهان نظامی امکان دهد که تصمیمات بهتری برای مقابله با تهدیدات انجام دهند. یکی دیگر از مزایای اصلی قدیر مقاومت بالای آن در برابر جنگ الکترونیک و اقدامات اخلالگرانه دشمن است. بسیاری از سامانه‌های راداری در برابر جنگ الکترونیک آسیب پذیر هستند، اما قدیر با استفاده از الگوریتم‌های پیشرفته پردازش سیگنال و بهره‌گیری از باند فرکانسی خاص در برابر اختلالات الکترونیکی مقاومت بالایی دارد. این ویژگی باعث شده است که این رادار حتی در شرایطی که دشمن از سامانه‌های جیمینگ یا به اصطلاح اختلالگر استفاده کند، بتواند عملکرد مطلوب خود را حفظ کند.
رادارهای سپهر و قدیر نه تنها از نظر فنی و عملیاتی دارای اهمیت بالایی هستند، بلکه از نظر راهبردی نیز نقش مهمی در بازدارندگی دفاعی ایران دارند. این دو سامان به ایران اجازه می‌دهند که فعالیت‌های هوایی دشمنان خود را در مسافت‌های بسیار دور شناسایی کند و پیش از آن که تهدیدی به مرزهای کشور نزدیک شود، اقدامات لازم برای مقابله با آن را انجام دهد. علاوه بر این رادارها می توانند در بررسی تحرکات نظامی منطقه‌ای و بین المللی نیز مورد استفاده قرار گیرند. برای مثال ایران می تواند با استفاده از این سامانه‌ها پایگاه‌های هوایی کشورهای منطقه، تحرکات ناوهای هواپیمابر و پروازهای نظامی دشمن را تحت نظر بگیرد. این قابلیت به ایران اجازه می دهد که در برابر هر گونه تهدید احتمالی آماده باش کامل داشته باشد و استراتژی دفاعی خود را به صورت هوشمندانه تنظیم کند. رادارهای سپهر و قدیر نمونه‌هایی از پیشرفت‌های ایران در حوزه فناوری‌های راداری و پدافندی هستند. این دو سامانه با قابلیت‌های منحصر به فرد خود در شناسایی اهداف در فواصل دور، مقابله با جنگ الکترونیک، کشف جنگنده‌های رادارگریز و رهگیری موشک‌های بالستیک و کروز نقش کلیدی در تأمین امنیت کشور دارند. با توسعه این سامانه‌ها ایران توانسته از شبکه یکپارچه برای پدافند هوایی خود ایجاد کند که به صورت همزمان چندین تهدید را شناسایی و رهگیری کند. این قابلیت باعث شده است که هر گونه اقدام خشمانه علیه ایران با چالش‌های جدی مواجه شود و دشمنان قبل از هر گونه تحرک به هزینه‌های سنگین آن فکر کنند. در نهایت سپهر و قدیر تنها بخشی از پیشرفت‌های ایران در حوزه دفاعی هستند و به نظر می‌رسد که در آینده سامانه‌های راداری حتی پیشرفت‌های نیز توسط متخصصان داخلی ایران در حوزه دفاعی هستند. نشان می‌دهد که ایران در آینده سامانه‌های راداری گام‌های بزرگی برداشته و در حال داخلی شدن به یک قدرت مهم در حوزه این روند نشان می‌دهد که ایران در مسیر خودکفایی دفاعی گام‌های بزرگی برداشته و در حال تبدیل شدن به یک قدرت مهم در حوزه پدافند هوایی است. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.